من به روی ماهتون ایرانیای عزیزم، میخوام امروز کلم پلو درست کنم. این کلمه تو ایران بهش میگفتن کلم قمره‌ای. والا گرونم نیست، خوبه، قیمتشم اینه. 3 تا دونه‌شو من میخوام بردارم. بستم 3 تا دونه میخوام کلم پلوی شیرازی، امیدوارم خوب در بیاد مثل شیرازی های عزیز. 3 تا دونه من بستم، این 3 تا رو میخوام بردارم. بسته مردم فکر کنم 750 گرم، بیشترم نشه. سلام به روی ماهتون. یه ذره میکروفون از من دوره. امیدوارم روز خوب، سلامتی، دل خوش شروع کرده باشین. من برگشتم با یه ویدیو جدید، غذای جدید که باز غذای قدیمی کلم پلوی شیرازی های عزیز. امیدوارم که خوب در بیاد. مال این آخرین ویدیویی که دادم مال عدس پلوه بود، خرما باهاش بود، خیلی عالی شد و خیلی ساعتهای خوبی گرفتم. و اول ویدیو میخوام تشکر کنم از خیلی از کشورهایی که غیر از سوئدم خیلی خوب پیش رفته بود این هفته های آخر، که من برام 28 روز یه بار برای من می نویسن که چقدر خوب پیش رفته. ولی اینقدر اینا قشنگ نگاه میکنن. دقیقاً دقیقه 15 و 52 ثانیه یه ذره ایراد گرفته بودن تو یوتیوب که من قبل ماها را جا به جا کرده بودم. قشنگ عکس گرفته بودم برای من فرستاده بودن. گفتم که یعنی اینقدر اینا دقیقاً همه چی رو نگاه میکنن. و خیلی برای من نوشته بودن که فکر میکنن همین جوری سریع مال یوتیوب میره جلو و تو پول میگیری، و نه، همچین چیزی نیست. خیلی کار سخته، اصلا آسون نیست، ولی من کم نمیارم و میخوام انشالله که اگه بشه بره جلو. میخوام موفق باشم تو کارم. مرسی از همتون که با کامنتار اونایی که جدید اومدن خیلی خوب برای من کامنتار نوشتین. ممنونم از همتون تک تک، چه عراقی‌ها چه اونایی که تو ترکیه هستن، خیلی هم تو باکو هستن، اونا هم نوشتن. مرسی از همتون تک تک. بعد میرم سر موضوع غذام، ولی اولش من یه دمنوش درست کردم. گفتم بگم که خیلی این خوبه برای اونایی که استرس دارن. من کارم خودم خیلی استرسیه که چی چیزایی توشه. چای قرمز گل گاوزبان بهار نارنج توشه و چای قرمز. خیلی این میذاره استرس کم بشه و خیلی خوبه برای اونایی که بد میخوابن. ولی خب من شب کار میکنم و کار ما خیلی همیشه استرسیه، ولی خب این چای گیاهی خیلی خوبن. من برنج دارم مثل اون دفعه 1 لیوان و نیم. بعد 0.5 کیلو گوشت چرخ کرده، ولی چربیش خیلی کمه این دفعه. بعد توش شویدم میریزم، ولی شویدش خشکه، ولی یه دونه از این تره ها من میخوام بریزم توش برای اینکه خوشمزه میشه. من قبلا درست کردم تو کار، خیلی خوب شده بود. حالا امروزم میخوام همین کارو بکنم. نمک همیشگی به اندازه کافی. بعد بهاراتاش میشه اول از همه 7 بهارات که به عربی باز مثل اون دفعه گفتم 7 بهارات، 7 بهاراته. بعد فلفل سفیده و پودر سیرم من میریزم تو این غذا، هم به خاطر هم بوش و همین که طعم خیلی خوبی بهش میده. فلفل سیاه خشن و زردچوبه خیلی زیاد. من اندازه 2 قاشق قاشق مرباخوریه، همه را یه قاشق ریختم، ولی زردچوبه 1.5. نمک هم به اندازه، ولی من نمک از این نمک همیشگی میریزم.
دیگه من کره میخوام امروز استفاده کنم، از این کره ها و روغن کرماشایی که اون دفعه هم یه ذره صدام توی ویدیو در اومده بود، گفتم اول ویدیو بگم که من تو لایو اون غذا را درست کردم، ولی امروز دیگه نمیخوام. من اون غذا را تیک تاک برای از من خواسته بودن، امروز من نمیخوام تیک تاک داشته باشم و همین غذا برای یوتیوبه و من چند باری حرف زده بودم اونجا به خاطر اینکه باهاشون داشتم حرف میزدم با من، گفتم توضیح داده باشم و سلامتی و دل خوش میریم برای غذای امروزمون که توضیح میدم. 2 تا هم پیاز من دارم، اینام باید بگم دیگه. زعفران من به کار میبرم، زعفران آب شده به مقدار لازم. گوشت چرخ کردگی که نصفش ریختم توی گل کلمه و پیاز و اینا ترهه. الان این بقیه شو نصف پیاز ریختم توش و یه ذره فلفل دلمه‌ای و یه قاشق از این نمک همیشگی و میخوام یه ذره با این بزنمش که قشنگ سفت بشه. بعد تو دستم گرد گرد و کوچولو درستش میکنم و تفتش میدم و بعد میذارم اطراف برنجم. اینو عزیزان من دیگه خاموشش کردم برای اینکه قشنگ دیگه درست شده. گوشت و ادویه ها گل کلمه و همه رو قاطی کردم، بعد گذاشتم یه مقداری نیست دم کشید. الان دیگه این تمومه، میذارمش کنار و میرم برای اون گوشته که قلقلیش کنم. بعد ولی ویدیو کامera رو میبرم عقب که شما عزیزانم من الان اینو قاطیش کردم با نصف پیاز. میکروفونو بذارم اینجا با یه ذره فلفل سیاه و نمک همیشگیه که همیشه. بعد من اینا را البته دل بخوای بزرگ میتونین، کوچیک میخواین، من فقط به خاطر دور برنجم میخوام، نمیخوام خیلی کوچیک باشه، میخوام فقط تزیین کنم چون که من نصفش رو ریختم توی گل کلم و اینو الان یه ذره تفتش میدم، خیلی سرخش نمی کنم برای اینکه اگه زیاد سرخ بشه با برنج وقتی دم میکشه خشک میشه، پس بنابراین زیاد سرخ نکنی، فقط تفتش بدین. بعد میتونین با اینجای دستتون، اینایی که تازه کارن، درست کنین. بعد یه مقداری هم من میخواستم باز حرف بزنم ولی خب نمیخوام ویدیوم خیلی طولانی باشه. فقط اینایی که مثلا کومنتار می نویسن، چند تایی اون روز من تو کار جدید اومده بودن، از من پرسیدن که من داشتم توی کار با همکارای قدیمیم ویدیو آخریه رو نگاه میکردیم، یه دفعه 2 تا جدید 3 تا اومده بودن، گفتن این شما اینا؟ گفتم آره. بعد گفت چقدر پول در میارین اینو؟ که گفتم پول هنوز زوده، هنوز من هیچی در نمیارم. من خیلی ها می نویسن مثلا چقدر تو ماه درآمدشه، من نمیدونم چقدر درآمدشه ولی مال تیک تاک شاید کشور، فکر میکنم کشور آلمان و کشورهایی که نه سوئد خیلی کمه، خاطر 33% مثل کار خودمونم 33% میپره، اینم همین جوریه. ولی مال یوتیوب همه میگن خوبه ولی من هنوز پولی متاسفانه نگرفتم، ولی خب ایشالله اینجوری که اگه اینجوری پیش بره نسبت به این ماهای قدیم، مثلا 2 ماه 3 ماه پیش، زود را میفته ایشالله و من منتظر همون روزا هستم. امیدوارم که خوب پیش بره که یه ذره از کارهای دیگه‌مو کم کنم، واقعا دارم خسته میشم. خیلی الان 3-4 سال خیلی زندگی سخت شده تو سوئد، ساله آخر بعد از که کرونا اومد بس یه ذره سخت شده، ولی نمیخوام کم بیارم. من میخوام انشالله که این خوب پیش بره
این بشه کار دومم. خب اینو دیگه اینجوری من درست کردم. الان میخوام یه ذره تفتش بدم. میارم باز دوربین و جلو که ببینین من چیکار کردم. مثل یکی گوشت و کلم و اینا رو قاطی کردم. اینم نگاه کنین که چیکار کردم. بعد میریم برای آخر ویدیو. اینو عزیزانم من الان میخوام دونه اینا رو بریزم تو این، ولی کم میخوام تفت بخوره، نمیخوام خیلی، گفتم هم اول ویدیو سرخ بشه، برای اینکه نمیخوام خشک بشه. فقط تفت میدم و برمیگردم. بعد بزرگ درست کردم فقط به خاطر اینکه من میخوام اینا رو بذارم اطراف برنجم، چون که نصفش رو ریختم توی گوشته و میذارمش یه ذره که تفت خوردن برمیگردم. الان عزیزانم من برنج رو ریختم دیگه، جوش اومده. به زودی دیگه آبش رو خالی میکنم. به نظر من دیگه شده. نباید خیلی نرم بشه، یه 2-3 دقیقه دیگه بسشه. من الان یه تقریبا نصف لیوان آب سردم میریزم توش. بعد دیگه وقتی قاطی کردم باز میارم نزدیک که میخوام از نزدیک ببینین که من چیکار میکنم. بعد الان من یه مقدار کمی از این شبن خشکو میریزم توش که باهاش بپزه، خیلی بهتر میشه. بعد یه مقداری هم لابلاش میخوام بریزم، ولی نه خیلی. الان یه اندازه یه کفگیر با این خشک من ریختم، شاید 3 قاشق بزرگ باشه. من اینجوری چشی میریزم، ولی این باز میخواد، ولی اونو میخوام لابلای برنجه اگه دیدم کمه میریزم. دیگه یه 2-3 دقیقه دیگه بود دیگه. من آبشو که گرفتم برمیگردم که وقتی قاطی کردم که ببینین من چیکار کردم. عزیزانم به نظر من دیگه این درست شده. من الان دیگه آبشو میگیرم، اینجوری شده، ولی هنوز شبت میخواد. وقتی لابلای برنجه که کلم و اینا رو میریزم، شبن باز دوباره شبید و اضافه میکنم. الان عزیزانم من یه مقدار خیلی کم، چون روغنش توش زیاد بود، نمیخوام خیلی بریزم، خیلی کم. بعد میخوام نون بذارم کفش مثل همیشه. بعد مقدار که نونه رو ریختم اینجوری و میخوام مقدار کمی هم زعفران توش بریزم تو ته قابلمه که وقتی درش میگردونم شکل قشنگی داشته باشه. خیلی کم. بعد الان برنج میریزم، بعد از این گل کلم و اینا و لابلاش هم شدید میریزم. یه مقداری از برنجه. ولی اگه تازه داشته باشه که عالی میشه، ولی من متاسفانه ندارم. ولی شماها اونایی که میتونن تازه بذارین، ولی اینقدر نریزین که تلخ بشه، یعنی خیلی کم، چون اگه زیادی باشه تلخ مانند میشه و مزه خوبی نمیده بهتون تو گل کلمه. بعد دیگه الان از همین گل کلم و اینا من میریزم. ولی خب میگم این هر یکی یه جور درست میکنه. من خودم اینجوری دوست دارم، برای اینکه مزه قشنگ. با گوشت نصفش ریختم، نصفشم کردمش مثل گوشتای قلقلی، اون به خاطر فقط تزیین برنج و اینا بود، ولی بریزی توش خیلی خوشمزه تره. الان باز دوباره برنج. آخرش
برنج آخر. الان عزیزان این دیگه تموم شد. من الان مثل همیشه دورشو این کار رو بکنیم، به خاطر اینکه اگه خواستین قالبی در بیاد قالبی در میاد واقعا، ولی اگه مثل توپ مانند باشه خیلی بهتر نفس میکشه. و من الان این گوشتارا شطبولارا را میذارم دورش، بعد کراب و یه ذره آب گرمم میریزم باهاش. ولی من اینا رو گفتم برای تزیین، برای اینکه من گوشت رو ریختم توش لابلاش با کلمه، خیلی اونجوری خوشمزه تره. شیرازی های عزیز میدونم اونا اصلا یه سبک دیگه درست میکنن، مال اونا شاید خیلی بهتر از مال من باشه، ولی خب اینم یه روشه خیلی خوبه. من خودم درست کردم قبلا، خیلی خوب تر بوده برای من، برای اینکه قاطی میشه با برنجه، مزه خوبی میده بهش وقتی گوشت توش قاطی میشه. الان یه چند تا سراخ اینجوری میذارم به خاطر اینکه فقط برنج رو نفس بکشه. بعد یه مقدار هم من زعفران الان میریزم روش. شاید خیلی ها نریزن، ولی هم رنگ قشنگی میگیره و هم مزه خوبی. بعد میذارمش یه 5-6 دقیقه که یه ذره بخار کرد، بعد دم کنی میذارم روش. الان میذارمش رو این یه ذره دم که کشید، بعد این پارچه رو میذارم لاش رو میذارمش دم بکشه 40 تا 45 دقیقه. الان من قبل از بذارم برای دم کشیدن اندازه یه قاشق از این روغن کرمانشانی رو میذارم وسطش که دیگه برای خودش دم بکشه باهاش و دیگه بمونه تقریبا 40 دقیقه 40 تا 40. خوب در اومده باشه و خیلی عالی شده. خدا رو شکر خیلی خوب در اومد. من الان یه مقداری تزیینش میکنم و ویدیو کامera رو میارم نزدیک که از نزدیک شما هم ببینید که چه شکلی شده، و یه مقدارشو بعدا میریزم تو بشقاب که ببینید چه شکلی شده. آره عزیزانم این خیلی عالی در اومد. گوشت که خیلی خوبه. من الان خودم مزه میکنم قبل از، ولی بعد از اینکه عکس رو گرفتم، یه عکس من باید بگیرم برای یوتیوب، بعدش مزه میکنم ببینم چه شکلی شده. ولی به نظر خودم خیلی خوب شده. گوشت که عالیش در آمده. مرسی از همتون که نگاه میکنین و نظر میدین. امیدوارم که همیشه دلتون شاد و تنتون سالم باشه.